آقا در خدمت محمد گودی هستیم با نقش محقق تو بازی اولش بود. به نظرم محمد زیاد جالب نبود. 3 شب یک و من 3 شب اول من دیدم به شهرم هستم. نظر باید چیه؟ سلام میکنم بچه ها. اولا این تورنمنت که حتما من خیلی دوست دارم خود بیشتری شرکت کنم چون واقعا تورنمنت خوب و فیریه. خودم به عنوان سرصحبت داریم. من مدل بازی این شکلیه که تارگت بخورم میتونم راحت‌تر ممکنه تارگت بزنم. متاسفانه یه چند تا دلیل باعث شده که من روند اشتباه رو داشته باشم. یکی اینکه شات‌ها رو نداشته باشیم. من خودم با نقش هانتر بودم، خیلی ذهنم درگیر مهدی یعقوب شد. بالاخره از نسل شاتم میتونم که شهروندی که مافیا زیاد با خرید استفاده کنه. خودم اون مسیر اشتباهی رفتم. حالا خودم اصلا توقعی از خودم ندارم. امیدوارم بچه‌ها که میرن بالا موفق باشن. پلی‌آف می‌ذاری دوست داری؟ من خودم بعید می‌دونم. من اصلا خواستم بزنم بازی من بذاری چون من خودت می‌دونی شرایط کاری اینجوریه که خیلی کم می‌تونم مثلا فقط دوست باشم. 50-50 حالا ببینم شرایط چجوریه. اما خب بیشتر من دوست ندارم مثلا مورد ذهنیت از این بازی خودت بگم که بگم بد میشه. حالا شاید هم شرکت کنم. بعد می‌کنم